دوستا قومای گل سلام همینطور که از کو در طرف تا مایم دوران هایکینگ خو ما گفتم دوباره یک فیلم قد شما گفتیم نام فیلم است د لورنس اف عربیه شما توخ کردن کونه فیلم است ما متبر دوباره توخ کردم یک چند روز پیش چند روز لگید که ما توخ کردم چرا که ما مونتی دیگه مو دوران دینر یلکه یک 10-15 مینیټوری توغنم بزر مر یک هفته میلیه ویلک فیلم ختم کن خب ما تایم شما ضایع نمونم اصل و یک کمپیریزن از ما میخوایم قد تاریخ حاضر کنم ور که ما تو کدوم قوما از خود مدت بس برای ما کست بسیار که دلچسب بود خو یک چند پوینت شما تا اگر شما منیز توخ کده باشین دیگه برطانیه مطلب یک ایجنت خو رینه د نام لورنس کسته او کسته منی فوج دیگه فوجی است کم مطلب انتر دیسپلین چه سینی است و شروعش طرف کتاب است و خوش داره که مطلب کم تجربه کننه کم تجربیاتی کسته باشه اور که مطلب اینا مگه ما تر رینی منی عربا کسته بور مطلب قد یک قبیله عرب که مطلب بور د لیدرشپ شریف حسین کسته تو بور دیگه او قبایلی عرب را متحد کنو و خلاف عثمانیه کسته بور جنگ کنو فوج از نار کسته بس او د خوشی کسته قبول نه ما د منی یک گاید ور میده بس ما استوریش ما نمیخوام پر فیلم قشمو نقل کنم ما مطلب شما درو پوینت اف ویو خور مطلب ابزرویشن از خود خور مگو دیگه او نه که ما دیگه اول خاص صحرایی است دیگه نه رامان که مطلب بسیار زیاد تشنه مشدن او ماوش مطلب ختم مشن من یک صحرا یک چام ارسن هم شروعاتی منظرش ما شما درو مگو من یزو چاو نه کسته او مخره روح مشاو مخره بزون چی کسته مگم که مطلب چای از بنی حریص است و اونا بسیار میله مردم بزمزم مشکی که از منی جابر منی زو روی خاموش از منی زو کلی همونه مطلب دان خاموشه منی زو کسته او مخره یعنی درو منی فیلم درو چیز نشوام نمیگه خود چی میله لیکن او کسته اره گرابی دیگر کسته از خود میله تر کسته خیال مطلب یک اینترستینگ پوینت دیگه خب دیگه اینجا یک راو طرف است لیکن ما طرف شورت کٹ کسته مگم امید نم که مطلب ما راه گم نکنم چه که علاوه کم دراز شده خب به هر حال دیگه او امونا که او مخره نمونجی مطلب ویتم کد که مثلا کسته وره چیزا میزنه از اونجا گوڑه سوار ماه یا گوڑه سوار عرب ماه و او قد گولی میزنه و ای چیزار کسته مکشه گاید زیر که مطلب اون کسته گارب بدور کسته قد گولی میزنه مکشه بس او ماه مگه یار توی چر زدی و مطلب گاید از ما بود دوست از ما تور چر زدی بس او مگه کسته مطلب ای چا از ما بود ای کسته از چا از مو کسته او خورده نه مطلب حالی شمار مگم که مطلب صرف از خاطر ازی که مطلب از چا او خورده یک آدم چی قضا مخوره تا بدلی ازو کسته چکار نه یک آدم دیگه کسته ور مکشه و مگم کسته مطلب ای از فلانی قبیله دیگه بوده مطلب مقصد است این منظر که اونا منظر کشی کده یه فیلم را او مقصد داره برای که مطلب یعنی عربا صرف یه که مطلب یعنی چای از ما صرف قبیله از ما حق داره یک آدمی که منی صحرا یا ماده آوش گم شده مطلب میخواست تشنگی درو بوم رو برای اینکه جان بچاو کنه اگر گو خورد را مخورده اگر تو از ابیره قبیله دیگه عرب بودی چای زور خورده تو رو میزد مکشت از خاطر چیزا و این صرف اینجی منظر کشی میشه از بعد اینا مطلب ما پیش شریف حسین مطلب اینا راضی نه که خو ترکا ولی از ناکست بمباری میکرد بس اینا یار تو از یه علاقه کست مو برو بدرشنی مو کست بوری مطلب برطانیه نارم شما دور جا بنشر که از بال زیر جاس شمور بمباری ندیگه بله شما و آدماش کلو ضایع میشد بر حال اونا راضی نه و ای خود زیر لورنس کسته یک سجشن میده که مطلب شما کسته عربا کسته مو یک فوجی همزی شریف حسین کسته قبایلی فوجی کسته حمله کنه بله یک علاقه که عقبه مگه و مطلب یک ساحلی علاقه بوده که در اونجا ترکا کسته طرف سمندر کسته اونا کسته توپای خشته ده کټ توپا که زونجا هیچ کس تیر شده نمیسته هیچ کشتی تیر شده نمیتونسته از خاطر توپای عثمانیه کسته بس اینا مگه تو دیونه اونجا اون کسته توپ است اونجا فوجی چونی است مو قبایلی عربا مش طور بلیزو کسته حمله کنه بس این مگه از خاطر زو اینی چیزا است تتلیای سیاسیه
شاید ما شمار نشود. ما یک چند نگوش کردم. معلومه که امروز ما کسی نشود دمیتن. تیتلی سیاه بسیار. آنو که متوی چندم نه که ما درو که ما مایم باشیم کیمره شاید نشون نده دیگه. ما تیتلی سیاه خوب معلوم شنه کم مختلف آنو که کسته. شاپرک میگه دی آذرگی شاپرک می شاپرک میگه در فارسی دیگه. اما تیتلی در اردو. برحال تیتلی سیاه انجود. بس او مطلب روی یک طرف از او طرف سمندر مگه چرک پس پشت از او یک صحرا است که او کس در قراری تیر شدن میتونه از او صحرا. هر کس که اونش تیر میشه اونا کس دستشنگی ممره. دیگه ما کم در نظر از ما کم راه غلط معلوم چرک اینجا کم است. او طرف ما باید کم طرف مرفتم باز می‌ماد این که مور نه این شاید ما بله مارش بوری کم زمین شکسته کم دلدلی مشه برحال کم راه که غلط است دیگه ما منی مارش مادام تو اونم که زمینی زیچ طور تیرشته میتونه. بس دیگه اگر گیل بود کلو بز ما این اینجا یک سایت راه است ما سایت ما چرکو طرف منی چیزا موری منی مارش موری اینجا کم راه است ما از منی زیبا کم چوب مو چیزا داره دیگه از منی درختا موری اگر ما تا برم نه اونجا آوش کم دلدلیه دلدل داره اونجا همزه خاطر ما این سایت برم سایت اینجا راه است خوب شد که میر پیدا کنم امیدم که این بار برو بدر کنه دیگه خالی چوب که است. خب بس دیگه او کم کیل را آمدم دیگه از بیرا آمدم کم خیر بس کم موش مو طرف شد بخشش باشه زین از ما کم طرف رای پیدا کدوه دیگه شمار کم استرپ مونم دیگه اینجی درختا چوبایش چیزای دیگه ما کم سرخ باید تا کده برم زمینم توخ کردم پیش پایخم توخ کردم سرخم توخ کردم بال ولی سرم شاخله و تا کسته زمینم شاخه پریده. خب ما کسته در نظر از ما بهتری است که خوان زوره. خب بس دیگه او پس پشت از او کسته نه صحرا بوده که از منی از او کسته هر کس که رفته اونج کسته مردن. بس ابزو خاطر او ترکا کسته پس پشت خوره صحرا کسته گو حفاظت نداشتن. حفاظت از نکرد چی بودن و روح از نه طرف سمندر بوده که زنج کشتی مرام کفته میشه از بلیز مو که مایا عمله سمندر ندیگه از صحرا کسته کس عمله نمیتنه چرک بسیار خطرناک صحرا و زنج کس که زنده تیرش دید نمیتنه. بس اینا امور مگه تا مو یک قمار میزنه دیگه مو پس پشت بلیز نه عمله مونی. خب دیگه چرک اونا تو خونمونه که مو از منی صحرا بای بس بریزی که نازنده بودم مو باید بسیار تیز منیز بور دیگه شاو روز فول که زم تیر شدن یک لحظه رست دیگه نه شاو روز مطلب زیر شطور دیگه تیز حرکت کده فوج خور مبرن فوج قبایلی عربار تا که پس پشت بلیز نه حمله کنه دیگه ای بغیر ازی که مطلب اینا افسرای خبر کنه ای مطلب پلینینگ از خود ازی لورنس است دیگه مطابق همزو کسم اورما پیش کم را بند دیگه ما از منیزی بور شش باش دیگه ما را کمرار غلط کردم این علم را تبریخ پیدا کنم. خب نه موبایل کمرا گیر کردم اینجا را. خب منتقرم خان برو بدرم. خب نالی بزو دیگه نشاو روز از اونجا سفر نه و پس پشت از اینا میرسه و اونجا واپس کسته نزدیک او جایی که اخبابده نزدیک از او که اونجا میرسن دیگه نه چای آو گیرنه دیگه قصدیر نه تشنه بودن چیزا بودن خیمیخ میزنن آو خورده و چیزای که بعضی گودن عرب از بال فایرین کده بلیز ناکسته ماه مطلب یک راه اونو طرفه که بوری بز یک راه انزی طرفه اید بخان بلی مارش موره بلی دلدل موره بیل که بوری دیگه پروانه بز من نمیخوایم واپس بال برم از بالو طرف انزی اینجا مورم دیگه هرچی که شد شما انزی اندازه میزده میتونن که اینجا یک دنه جال زده پیفی آو زده که اینی علاقه آو داره زیاد نمی زیاد داره پریزی که چیزه کنه. خب بس این از بس کلو نمیه نه فول تیارق کده امروز کم نمی چند روز بارش هم شده نه ما برحال اینا اونجا در آو مخرن که یک دنه سرداری عربا قد بچیخ ما بلیز نه کسته که شما بغیر اجازه دزمه چطور کسته
آو خوردن از چای ازمکه است مطلب باز اینا میگه تو یک نفری مو شما دو نفرین ما این قسکلو قبایلی باز میگه خب اگر تو مرزدی دیگه جنگ دو قبیله شروع میشه. به هر حال لارنس که است اینا را چیزامونه رازینه که یار شما عرب استین اونا دو قبیله استین بشک لیکن شما که است عرب استین برای آزادی عرب که است برای ملک عرب که است خلاف اسپانیا جنگن. به هر حال موگه که اونا دزو راضی نمیشه لیکن باز وقتی که لارنس موگه که یار دمنی عقبه که است این قسکلو طلا دلاله چی طلا باز نام گان موبایل عقبه که است موری حمله نه هرچیم که طلاش گیرگده بس طلاش از مو دیگه مطلب درو توخ منظر کشی درو چیز نه که سر او اینا عربا درو منیخ مطلب لیزنا ترکا حکومت میکده عربا که است منیخ دیخ که است جنگ میکده سر چیز جنگ نه سر چاهای او و سر ازی او خوردو یک دیخ که است میزدن فول زندگی چیزا داشتن و اونا را یگو قومیت عصبیت که است اونا را متحد نمیکدن متحد نمونه صرف چیز اونا را متحد نه که وقتی او لالچ میده که یار شما قبلی عقبه حمله کنین اون چی که است طلا ده اینا به هر حال متحد میشن دو قبیله میشن قبیله شریفی قبیله نو مردوان دیگه اینا حمله منن و چرا که ترکا خبر نبودن دیگه از پس پشت دفاع نبودن نه خبر که بلش چند حمله منن ران رزیست نمیتن و ترکار که است که اینا علاقش میگره و خبر که است اینا میگره فول قراری وقت که میگه نه اونج توغونه که از منی زو پیسه برو بدر میشه لیکن طلا برو بدر نمیشه و زوم ما پیسه نمیدونم ما طلا د کار از ما گو آنریبل چیز د کار از که طلا ما دغم پیسه نی سردار شکستم تو مور دوکه تو قدم درو گفته تو مور گفته این طلا ما دی جنگ ادرو سوچ نمونه که یار تو درو ملک خورد تو درو آزاد یک دن بیگانه ماده شمور متحد نه برای که شمور ملک شمور آزاد کنه شما دغه مزونین شما شتین که مطلب این طلا است یعنی دیگه مور مطلب چیزار که ما تو نم آزرگوی خدا نو داد ما نه وش نکی سر چی چیزا که جنگ نه کی صدری ما باره باشه کی صدری گو ارگنایزیشن باشه گو کانفرنس باشه آنه کی مثلا که است نالی که است سپیش خانه کی تیرشنه سړک سپیش خانه کی تیرشنه سړک پخته باشه پول سپیش خانه کی تیرشنه کی مر که است خان بگه یا سردار بگه یا چیف آف فلانی چیز بگه ها دیگه اون آزرگو از خود خوش کرده دیگه ما اگر شما خوش نکردن ما خوش کردم دیگه ما خود میتینگ های آزرگو بودم ریزه مید لیول وش کدام که سر چیزا منی خو چی جاغه کشی و یا چیزا مونه دیگه و شما میسیم زو مردم استین خبرن دیگه امور که ما تو هم کردن تیادی میامد اوه برای ما مطلب فاست فورورد نمبر شما مطلب اینا وعده میده لورنس که میگه خو خیره ما تو از طرفی دنوان گافسری چیزه که برطانیه ما تو از طرفی کوین برطانیه که از طرف تاج برطانیه تو وعده میدم تو خگزین استلاب دروش ما تو این قززار تو این قز طلا میدم بهر حال ما میرم از طرف چیزه و این تر د زوری رشوت د زور چیزه که است اونا راضی نه که اونا جنگ کنه زباد اونا که است فیلم نشوم ده که اونا مثلا بله سپلای لاین که مطلب ترکا جوړ کړه د زیره ټرین کې سم برده بلې ځکه است حمله وکړه بس مقصد از نه صرف اینو بوده که حمله که وکړه بلې ټرین خالی لوټمار ادر مقصد زینه که مطلب تو ملک آزاد نه امنیش نظریاتی مردم بوده یگو کسی چې قسنګ ریزه کوشش کړه که ټاور جوړ کنه خب بهر حال تقریبا رسیدی گاڑی از جس داده پس ما خب بهر حال دیگه وش نکی تقریبا هیچ کس نیم زو خاطر ایریا د خانه مون نزدیک نه اقدام نه ترای و زیاد مردم اینجا نمایم بزن زو خاطر کم با خوش دارم خاموشی شد سکون شد دیستربنس نیه نه بر بزو مطلب اون ترین مرین رکست اونا میزنه دیگه اونو چیزا لوٹ مارم کده دیگه دونزو کست اونا خوش ما خو ما مطلب تایم شم ضایع نمونم ما پیش مبرم مطلب لورنس که است اینا چیزا نه که خب شما که است
آخرش دیگه جنگا بسیار کلو دیگه اینا آخرش کسته عمله من طرف دمشق. خب باز اینا کسته دمشق را میگره. باز لورنس کسته اینا رو وعده داده که ما برایشون کسته آزاد عرب ملک کسته جورم اینی جگه پارکینگ لات ایریش دیگه. باز اینا کسته دمشق را میگره. از اون طرف مطلب برطانیه فوج حمله از این طرف عربا کسته حمله نه. وقتی که اون میگرن اونش هم کسته اینترستینگ است. ما یک لازم کم پیش واقع دارم باز زیاد گو چیز دیدنی نیه دیگه، خالی گپ گفتنیم دیگه. از ما پس من پیش ازی گاڑی منچ پارک و زاپس ما طرف خانه رفت یا طرف رفتن طرف لیک کم میخوایم توخ کن. او طرفی سڑک است اینا پیش برن سڑک و او طرف سڑک لیک است. این طرف مورنز بنی لیک که است اینجا آمده. خب او طرف هم یک آو داره، مطلب یک تایپی نالی تایپ است که مطلب منیش آو موخ نالی گفته نمیتونه، مطلب که نالی که کم کلان استریم دیگه. این طرف هم آو و طرف هم آو. بس یعنیش پیش کی مورون چکم مارش جورم شو مارشی ایریه. یعنی ایریه مطلب کچه سڑک دیگه. تبی طرف هم پارک، این طرف سڑک هم، بو طرف سڑک هم کسته پارک. از نزدیک خانه کس نمایم خاطر ما مایم اینجی یک گوتیم برای واکو یا برای هایکینگ کسته. خب باز اینا که مطلب دمشق که میگره باز اهم جای از نار کسته عربا گرفته ده. خب قبایلی فوج گرفته ده. فوج برطانیه کسته اینجا بوده. باز اونجا خاطر فوج برطانیه اونجا نشون میده که جنرال شرونا افسراش جنرال مگه یعنی علاقه کسته عربا گرفته. اهم جای مطلب رادیو استیشن گرفته، مثلا فیول گرفتن، جنراتور را گرفتن و تمام اهم جای را نگرفته. بازم گر ریلکس کار ندی هیچ کارم نکن، صبر کن. و جنرال از بس که مطلب نشون میده که مطلب اونا چه خزر عربا دارم مفهمی. و عربا کسته که اونجا مطلب کانسل بوده دیگه، منی پارلیمنت اونجا تو اونی که تمام عربا خودی دی خالی جنگ نه، کس گبی کس گوش نه. یک سی قبیله پاور استیشن گرفته، یکش رادیو رو گرفته، یکش که مثلا کسته یک چیز گرفته، یکش اسپیتال رو گرفته. بازوی که بجلی داره و بجلی را سپیشی وڑاو کده، لوٹ مار کده یا وڑاو کده سپیشی. باز از خاطر جو که کده و اخبار رادیو استیشن داره و کار نمونه و تلگرام کسته داره و کار نمونه و باز تلگرام بلا اونار نمیله و اونار نمیله. مطلب فول دیسفانکشناله. مطلب پورا نظام شل شده از خاطر که یک حصه هر حصه حکومت را قبایلی عربا گرفتن و اونا من اخسم نماین جنگ نن لوٹ مارنن. و عربا که استم میشنن جنرال اینا افسراش از جنرال امریکایی جنرال برطانیه پرسان خود کار کنن، هیچ کار نکن، صبر کن، قرار بشین، آرام توغ نکن. من اسپیتالش که فوجای ترکا که زخمی بودن تمامش نه آو داشتن، نه خوراک داشتن، نه دکتر بودن، نه امبولانس است، فول در بدر نشون میده. باز اینا من پارلیمنت اینا عربا من یک دیگه جنگ من اخسم نماید. باز امو ترکینا ماددن دمشق گرفتن، امو تر قبایلی های دیگه واپس بله یک چند روز بنیخ جنگ نن سری قبضه و واپس تاانش بله شطورش از من دمشق برو بدرش. باز اون منظرش کسته بسیار زبردست منظره دیدنی واقعی فیلم روایت داره. من حسه میموریخ تو چیزا کنی که اونم گفتم عربای جاهل ره تو خنار کسته مثلا کسته مثلا اینا تو خنم تو مگه تاول از ناگر تو حکومتم بکنی نه تب تو حکومت گرفتن یک ملک گرفتن پایتخت گرفتن تمام چیز تیار کرده، اداره ارگانایزیشن تمام چیز تیار کرده، این نور چلاندن نمیتونه، صلاحیت نداره. چر که نامنی قبیله چر که جنگ نرکس خالی لوٹمار ولا چیزن. بزرگ نشون میده که عربا مور از بعد انگلیزا کسته بغیر جنگ بغیر جنجال بغیر چیزا مور مثلا اسپیتال را یا تلگرام را یا این چیزا کن. و او لورنس که مثلا کسته نشون میده آخر فیلم او دزی وعده دادت فیل عربا که ما برایش ملک جورنی باز میگن که عربا چلانده نمیتونه. باز مور واپس از افسر خالی شد مطلب رنگ شد چیزا نشون میده و اینا را باز نشون میده که مطلب برطانیه فوج مطلب اینا رو وعده داده که ما برایش ملک جورنی که وقتی که میگن استعمال کنن از بعد وقتی که کامیاب میشن باز از بعد او ملک رو قد ملکای عربا ما بین کست چیکار ما بین کست تقسیم نه اسکایس پیکود مگه دیگه مطلب ما بین این فرانسه ما بین برطانیه کست تقسیم بندین ملکای نه
دیگه از دل ازی شما چه سبق یاد گرفتین درباره حاضره مطلب سوچ کن. من قص ویدیو آجور کردم منیش گلوش گفتم پیش از اینکه شما سوچ کن که ملک آزاد کن اولی رو بگین که شما یک صلاحیت امزیر دارین که یک ملک رو چلانده میتونین. منیزی یعنی صرف هم یک سواله دیگه. من میخوام شما درباره امزی کم زور کن فکر کن برای امزی پیش از اینکه شما از تمام زیاد اهم گپ یہ است که تو من خوم صلاحیت باید که او خود رو ارگنایز بیتنه، خود رو منظم بیتنه، خود رو چلانده بیتنه، اداره جور بیتنه، اداره چلانده بیتنه. از بعد تو ملک آزادم میتنه، تو ملک چلانده میتنه. امیدم که تایم شم ضایع نشده باشه، از یه گوش زیاد گرفته باشین. تشکر.